سلام علیکم ام دیورین دوستین نازنین نروژی جین ده فوقختیت امرو مشقتسا تما فوقتر سلام تماس سلامت اس مولات العبهم رأس فوقت سال نو تمرد مبارک باد لوفم سال نو 2021 سال تناو جاد ارچیز تمت تناو جیجت خوش تمرد تنایتش انشالله يفوق ترزبا سال نو دست سال فيديا فوق جد تما مرادت تما مقصد تبد مش فو یکمین برنامه ماشند سال 2021 اند دوم جنوری پرایم نقل چو درباره خوونان قرون وسطا یا سرد نویکاوی خوونان یا شغنان میپید ماش برنامه اند خوونان شاهنامه اند یعنی ده دوست قدیم ده یا باستان خوونان ده شاهنامه اند سیفت چه سمیده کادم بودش سرنگ بودش چیز سودش فقط دیونور چه سم یک دیگر قدرت خواتن فهمتو خو تاریخ فهمتو شاهنامه خوبت یک کتاب ده فردوسی بزرگوار لفته از مردم قطعنوستد از مردم اندم پیشتد دمام جمع شده دمام نوشت یعنی ده یه تاریخ ادنا واردید ستاو اما ده واردید ده لب تاریخ کپین نیدن تاریخ جویین نیدن تاریخ آدمین نیدن ده بعد ها این تشکوجت تفروجین ده دست آدمین دست جویین ویت غلطی مسیاست الى بیوین اگه تبید جو بیونم بدار تسلطش لبدین غل ایده خجایان یاست ای بس بیو خوونن ایده خوونن یک وقتان ده شاهنامه سوادش و پرو اسدمس عند قديما صفودج إكبته خونم تيافتشن خب خوونان شونومان ده عربی نوشتن تنایافتش ده عربی نند چونی که عارف ده ماش خو جادم تلوام عربی عرفان ده نست شش فورسند مثل بیدجن بس فردوسیه ده نوشت قدیمه نوشتن قطعی ده ایدم غیر جایده گیوش شگنان شغنان یا خوونان ایده ده نوشته اوزن و شگنان ده نوشت شغنان ده 12 جایان یادچن ایده ارپید هر معنی قطعه الاف جوین اندیده جوینم یادش مکان یادش الاف جوین اندین آدمین ده خونانی و تصفیت ویونم قطعی یادش الاف جوین لشکرت سپای ده و دین خونان تصفیت ویو قطعیش خونان پوشوک دقتی یادش خب ارمان و این قطعیشن اما اساسه مشغب نور دین دیده خونان لب قدیمه تاریخ دینده یمی خوونان ده نورماش تبینام یمی کسب خوونان ده تاریخ ده خوونان زوف خودین فروزین ده بود یک بنورینج خوونان ده یمی هماش تبینج اما خوونان اگر قدیمه نوشتنین انت چسام الا بقول ده یک اسم نورینج فودش خب دیو خوونان پادشاهین امی شاین ارجوند ذهدت وزت سفود از دیو ارتام
yordamca drabt. Dadim vi var yordamca chud. میشه پیروزی که ویوان وده از دیوین یاردم سترابد. خب فردوس لب جای نمان جوفج. اما لب دی وادی انشه چی؟ ویف جای معلوم نست کادر دین واد بید جنین. اما خونون ایدته صفوتش ایدته غل رید جن. یکمین جای ده یعنی ده خونون شونمان ده سیاتشیو یزدگرد اول وقتند. یزدگرد اول ید یوس پادشاهی ده لب قدیمه پادشاه دوره ساسانه بهرام چهارمند و پادسید. اما چیز دیده شانومند دیم ووش یزدگرد بزهکار یا دروغلویج. امیر حسین خنجی خو کتاب دیده همون بازخوانی تاریخ ایران که بخش ششمند شاهنشاهی ساسانی صفحه 837 نوشته ده یزدگرد اول یوی کسیف نامدار ساسانی پادشاهیم وده یه دست زردشتیانند به مبدینت مبدانینند ویف گاپنان گفت پلورالیزم بود که منو رینج وقت اگر تلیوان بده فوق دینه نرده اجازت داده ده ارتم خود دین تفید ذادت بتزده ایرانند مدوم روم قد ذات صفود دیگه امسایین قد ذات صفود یزدگرد ذات طرفدار نبود ذادت خون ریزت دیوین باس شد یکمین ایران شاهد بوده ده سفیر در روم باخت بعد خوبت مثل نوشیندخت یوس یهودین خواهم یهودین برزین قط سور چود یعنی ده خوبت زرداشته بود دیجن یهوده بود دیجاتن زردشتین مبدین بدل نچود خوشته بود یه پلورالیزم دینه یه پلورالیزم فکره هیرونم بود دیجاتین محمد حسین خونجی لیوده دین میر حسین خونجی ده دین دیجات لید بزاکور یا دروغگوی خب دین اردین زفید و مقصد دید و فهمش قطعه دکور نچود خوشتاورد نیاده دین زردشتمز یوی کس دیو دینیم وده ده اول دیت دین اصلاح طلب خلود ده دین متروی اصلاح چیدا و ترده نوآور ویدا اما بعدین معلوم شده ده یه دیگه مترایزم دین صوف بنسته خوند نو در سینت نو دین بود مترایزم جای دید شد ایدون ذات مس ایران توران تاریخ انسا لبد شونامند دی ونامیده دادی مس فقط دین ذات دین داد مذهب ذات دین داد ایده تورانیان رید اکویف خو قدیمات دینی انت ایده اساس سرالله دین اسویفند دین متروی بود و دین رید خود دین ده ایرانیان ست زردشته ایده زردشته مترایزمند فقط دیو ذات توران قطعه اد زماد جات نیست زمین جات نیست اد هیچ چیز جات نیست اد فقط که ذات و زد دیوند دین ده خب یزدگرد دیوین دیگه طاقت نچود دیگه ایده چون دفت مردم ذات کنین مردم یک دیگر زینین آخر چیز جات دیمس دین جات ووده دیور دی پلورالیزم دینی دیور چوده ده ارتام ده حکومتان ده حکومتان یزدگردن زندگی تکشت ویم به دل وید دین وند یو وردی ده ارتام خود دینت خود خدایت خود پیغمبرت خود کتاب قطع زندگی کشت یزدگرد اول 21 سال پادشاهی کشت
سال 420 انت یو میرد بعد از میدو ساسانی قلم روند یا دیو حاکمیت ساسانی نند یه انارخیا یا یه انارشیزم یا تلوینده بی نظمه بی ترتیبی یا دیده بعد از میدو ارتم خورد اندیز دتا لوف دیده اوزم پادشاه یم تخت تاج ماند فردوس لوف دیده چو آگاهی مرگ شای جهان پراگنده شد اندر میانی مهان الانشه چون پارس پالوسیا چو بیورد و شگنان زرین کلا امی یکی گفت شاهی مراست ام از خاک تا برج ماهی مراست جهانی پرآشوب شد سر به سر چو از تخت گم شد سری تاجور بهیران رد و موبد و پهلوان اران کس که بود روشن روان بدین کار در پارس گرد آمدند بسی زین نشان داستان ها زدند که هین تاج شاهی سزاوار کیست ببینید تا از در کار کیست چیزی دیدم بعد از یزدگرد میدو یلاف قومی نمیبینم من جیب وطنی نمیبینم من جیب ده ارچه دو موادین دعوای ده تخت تاجت پادشاهی کنین ده یی واسه الان شو الان قدیما نوم استین نمیبینم بیف قدیما نوم الانین یعنی ده قفقاز دین ایران نژاد یا آریای نژادین الانین دون استین نردیف تلیوین تقسیم ستنین استین گرجستان تا استین روسیه بعد بیورد بعد دیدن ویرد شگنان ایکد خوونان ده نور شغنان ده تلیوین ید غیر جایت یادش عربه ید غیر خوبت یادش غیر جایته اده چون فردوسه وقتن ایک دی غیر عرف دیگه نواد دیجا فردوسه ده خوونان نوشته و ده نوارداش ده نوشت شگنان و عربی وقتن ایده مالیات خراجات جمع چیده و دیوان حرف گنست گفت دیوان نست دادن ده چود شغنان خب ایده دویست ده ترانگین تاریخه ترانگین قدیمه وطن ادوال جده داد مس تختت تاج شاهان ساسانت دعوا کنین یعنی که از دند معلوم سید خب ات دویست ده یک قدیمه وطن ادوال یک قدرت دیوان وجه با قوت دولت ادوال جده دادی مسیدین الانیم پالنده بیوارد پالنده ایران پالنده ده داد دعوا کنین تخت تاجت پادشاهیته خب تخت تاج ایران خب معلومه ده نه دیورد فریبش نه علنی نرد نه بیوارد نور که ده علاوه جای از خراسانی ایران تا هراتت داد جایین علاوه افغانستان و غورت داد اینسا دیونم بیوارد یدن بیوارد بو شهر جات خب دی مقصد از دیام یودن سفر دی جاته ده ید خوهنان دوه تاریخ دویشتو بده سرانگاج قدیم تاریخ دم ویت و سرانگاج با قوت مردمین هم ویت ده ایرانند و تختت تاج داوی کنین به پادشاهی دعوا کنین داد یکی جایند ده خوهنان سفوش یومس دویست شونه من دیده چندک با قوت دولت ادوادش یو ذات خوقان چین یفتلیین قدم خوقان چینند حکومت تسیاد اتخواهش دیگه نکشته ده ساسانیان قده ذات دیفن وید و یک طرف ده سال 420 ده یفتلیین حکومت تسیدینت حکومت تسیزین ده لب سران لیوان با امت مردمین جنگرا مردمین ذادین جیوج ده
بیده چینی که نرینج خطای دیفت هجوم کنین ساسانیان تو هجوم کنین خو امسایین قطع نوسوایف زندگی کنین نو آروم خلقین دیجات خاقان چندها شطورت زرت سیم یعنی تلات نقرات بشند توفیم ویز کش خو ساسان پادشاه بزد اده نوگن دقت دوست سود یک جا دقت سود خو اده مقابل یفتلیین اده یفتلیین دیگر غارت دیو ماکین و دقت دیو قت ماکین خب اکید شطورینت اکید ویز باید ده یفتلیین زماد وتا ایدنگجیست دیو وطن وتا ایدنگجیست داد ده وراکنین دیو ویزت ولوم ده ایک در چیز توفاین ساسان پادشورتش تبازین داد ده پرجیوین دیو آدمین ده دادین دیو قد تسوید دیو زینین اما یه چینه از دیو درونند زندار تیت خو سرانگ سوده ده خطر خاقان چین خیس فریب تو ایده داستان فقط بر نقل گشته ده سرانگین یفتلیین ماشت هجوم شد سرانگ وده ده یفتلیین فقط ماش زیدت ده ماش مولت منولت هر چیز ماشن سفت فکیم به پرجود یه خاقان یفتلیین قطع ذات دیگه سر سود یک از دنده اما یفتلیین دیکور لیودم ده از شوجین دی شود اده لکی کد مول دربار ساسان مافروبت اده اکد ذات دی بینرد دادا یک جوت سابین یفتلیین تا دیگر گه بی قوت بی جون سابین نواردین تا دیف قطع ذات چیدو دی جاتین داد ده کورونت هجوم شد خویدن ید لب قریب ده چنگیز خان ذات تا خورزمشو ذاتند چنگیز خان مثل ذات یک از دنده مقابل خورزمشو سرسوت ده خورزمشو آدمین چنگیز خانند و بازرگانین ده حمله شد و بازرگانین زید و مولین سفت این ایده داستان ده شانامند درباره خاقان چینتا یفتلیین زیاد شد خب یفتلیین چوراکا نرست چیرشش کنین یدین خوهنانیین قطع یک جا ساوین دی جات ده باید شد ده رو داد یک جا وین دیف قطع گاتفر یفتلیین دیف پادشو از خوهنانی خواهش کشده ده خوهنانی مقابل چینیین تا ساسانیین باید دیف قطع یک جا ساوین دیف قطع ذات کنین خوی ذات لب دوام کشت دی ذاتن ده کادن ده سجدتا نرینج بخورا لوین ده گوی ده بخورا سرزمین رش کیدن سا اکیدن ده ذات یفتلیینت خوگنانیینت خاقان چینت ساسانیین بین رسود بعد شاهنامه فردوسند ده وجده چو آگاه شد گاتفر زان سخن گاتفر یفتلیین دیف پادشاه که خاقان چینی چه افگندبان سپاهی ز ابطالیان برگزید که گشت آفتاب از جهان ناپدید ز بلخ و ز شگنان آموی و زم صالح و سپاه خواست و گنج و درم سیده دنده سپاه گاتفرندی دون در لب اده گویو خیر پیچ انجوفش سالیوان با دون لب اده خیر پیچ انجوفش اکی ده اسکر ده آرمی همست دل سپاه اکی دون در لب اده خیر پیچ انجیفت خیر پس دیوت ندویز ده دادین از چه دوم جایین دادین از خونونت بلخت زمت ده داد شارین نشچ نستین دادی آگت سویمز دیو نومینیم پدر ستن ز سومان و از ترمز و ویسگرد سپاهی برآمد ز ارسو گرد ز کوه و بیابان و از ریگ و شخ بجوشید لشکر چو مور و ملخ یعنی دون درده که
سپاه ایدون در غلای ده رو مورت ملخ جناب دیدم بس شانومند شغنان زیادش مش مقصد اکس دیده وگمس فهمتو بده خوفنونین تاریخن چایم ویتس ترانگار تاریخ دیوند ویتس ده یفتالیم پوچوین امید تردیف خوقون چین امید تردیف سوسونیون امید تردیف ده هرچی قد داد یک جوت سابیم پروی مستمر درس شده ده هرچی قد این داد یک جوت سات اکوی خلقند به پیروز اکمندت بود دیجات ایدندم تمر درس شده ده وگمس ده زیدت غلا زید درونند ده دو دولت دو امپراتوری یک جوسین ده چین تا سوسانه مقابل یفتالین آخر یفتالین چای وفقت خوفنونین یک از دن معلوم سده خوفنون یه زلکه قشلوق نورینجتا ایدس گید نوادش خوفنونی ده یه غلا دولت دوادش ایده یفتالین یا امپراتوری یفتاله یه دیفت تکیاکشت به دیوان خودیده تا از دیو یوردم ستلابد دزگت زلک اتسافوجات اتزگت بقوات اتسنافوجات یفتالین از دیو یوردم نتلابد وکاز دنده ووگا مسد خوونانه به عظمتت به بزرگت به تاریخ دویست خوبی که جوینده دیت چده افراسیاب ایرونیان قطعات سکشت خب دمیسی چیز مارن اسامیده خوونان تورونیان داد خوفنونین اساساً در تقسیم تساوین ایده که اوریوین تقسیم تساوین ده ایرونین تورونین دیو درونند خوفنونین تورونه تایدین اما تورونین درونند ام ترک است ام ایرون نژادی است ایده ورث دیو تورونه لوین تورونین ایرونی است تا ترکه ایرانی تورانه تا ایرانی ترکیه ده وادیم توران درون زندگی کنین اما ده حکومتت ده زفت ده مردم فقط اوریوین داد ده نوشش ترکین ده ترخوت سطاجینه تا تسلیوینه ده ماشم توران دادی که دوسته که ترکین ده تورانیون حکومتن دین زندگی چچوش اکویف جات دلیوین اما ایدند افراسیاب خوبت ایران نژاد آدمید آریاییت دزف آریای زف شلب ده دانشمندین ده دزگه فکر کنید ده اکوی وقتان ایده توران دزف خونان زف ده رسم زف ویت جای ده گماشش لب ده تر ده خونان مالی ما ده پامیر زف ده اینر دیو زفینه ده ماش پامیر زف دیو تفهمم ایده لب ماش وروداری ماش قطعی دنده خفاته لبخش مالولین تسیت ایده کسی دن دیده ایداد زفینین ایوات ویش دیوان ایوات ریشا دیوان دیده دادین 3000 سال تا پرو یا 4000 سال تا پرو دادین یه زفت ایده اکید زفت ده تورانیانند دی زفت اتید وستا اردراند مردم ریتو زفت و خزفت ستا شکوشم زفت سنگلیچ زف رشین زف بردنگه خوبنونه فقط این داده زک دیگر جدوست اما ایده 1000 سال 1000 سال تا پرو دادین یه زفت ایوات زفین داده ویت سده دادین ایده حکومتان ایده تورانه یینن دین دی رسم زف اکید ویت مقابل فورس زفده یا ایران آریایی شرق زفت آریایی غرب زف ایده آریایی شرق زف از دیوان دین زنده آقای در رید جن داد پشتو زف گمستر دیوت دادین اویقواد آریایی زفین ایده لفگه زفین ایده دادین شچیده شمال پاکستان داد در کشمیریت ایده زفین اینسا ایده لفگه خوتانه زف مستر دیو دید دادین فکت گواد قدیم آریایی زفین ایده تورانیان هم به رسم زفید سوید خب شاهنامه فردوسند افراسیاب ایران زدند از لب دلیرین جنگاورین پهلوانین یاد شد باش فردوسی زکشته چنان بود که در رزمگاه کسی را نبود جای رفتن برا
و از این روی پیران برای ختن بشد با یکی نامدار انجمن. کشانی و شگنی و وحری نماند که منشور شمشیر رستم نخواند. و از این روی تنگ اندر آمد سپاه به پیش اندرون رستمی کینه خواه. یدند از det man fama med det afrosjobbet i ruinen det så ut afrosjobb lab joyen i ruinen den gift. det رستم قلیدن خبر نیست. رستم زابل و det سرسود det تو رستم یاد ده لب جوین i ruinen خود as vi dostan die nacht iets tourneur med ostien det. خب رستم یاد ده چی داوند اما یه نام از پیران یادش. پیران یه کس ویف جهان پهلوانی بود ده تورانه بود. ید اچت پیران ذات طرف نبود. اچت پیران خویش نچوده ذات سود. و یه مشاور افراسیاب بود. افراسیاب شانومند یه زشت آدمیت چی گنده آدمیت اما برعکس افراسیاب لب نرم دل آدم بود. لب مهربان چارک بود. ده چیزی سیاوش مثل انجیفت نزیند و خورزین وردید اما به دربارن کی نخواهد بدکنش آدمینی ده و افراسیاب نامین بد شد و فردوسن مثل دوست ناسیونالیسته گاپینین و کتابند ده افراسیابند که ارتسوند بشاند خصلتین انسا ویف نویرد تورانیان مثل ده نویرد ده تورانیان دیو ذات دین جاتید بود دینه ذات بود اما از تورانیان ترک لوینت میده ده واسطه ده هم خوبت وسیله این شد ایرانین ده تورانین ترک لوتخو نور ترکین ده دعوا کنین اما افراسیاب مثل تا ناچار نساد علاج گورنری ده یا فوق وقت ذات شد بیم به طرف پالنده پیران بود پیران ده چی دو بچت نلک شد طرف دار ده پیران نبود خویدند مشگپی که یادند ده وگمش چیزی ده افراسیابند یوس و پهلوانی نتا و لشکر ده شگنی کوشانی و شگنی و وحری نماند که منشور شمشیر رستم نخواند. خب یادند شانومندی افشده گویا دادین شکستین خود مقابل رستم و دیگه این داد پیران رتوستوی در خطنت دادین شکست خوجن دویست دیدن دیده گویا رستم قطع دیگه ایچای نورداد برابر چی داود ایچای نس دیون دیگه نرید فقط این دیو تارت مورد دیو چود اما ماش گاب و عرض تمرکم ده دیت نست ده ماش لیفام ده ذات سرانگ بود سرانگ شکستین داد خود ات نست ات دید در تاریخ ذات اما ماش مقصد اکیودن ده دید وشتو دید زوستو اکازیدن ده اکید خونون چای بود سرانگید بود اویای ده فوقلی وام ده نورین یک ماد خونونی نه ده تسوینشم یک مدوسه که خونون فروزین ده وجود بدیو کوین درون خو غلط که خویش که مسکینین ده اکر دیو کوین درون که مس اد ماوت خو غلط که مسک ده اویت قوم بنستاوت رو ده نفهم بیده ده آدم معلوفت چیزین ده چیچید ده زف بنستاوت ده فرهنگ ده تاریخ بنستاو ماش مقصدی کی دنده ده نه اد نو نستید نوا ماش شغل خونالیوش نوا پامیر خونالیوش از قدیم ماش وزت ادید شانومه فردوس ماش گو ماش شاید ده ماش وز تاریخند ادید خلقین ده نور ماش داوود سکنی ده نه ماش هم یستت تمایید نیست یادین داد مس دویسین شانومند خو ماش جنو کاجوی شانومند این دادی است ایگه جون ده دوستان معروف ده فقط هم خوش ده سیاوش یا در افراسیاب خیز افراسیاب
خپوت جنوب چوست دنجا ده یو افروسیو پوت سموج سازید جن ذادم یو تربلا مانند خبر جای دید خورزین وردید اما ایده بدخواهی نده کینه جویی نده خوش کنیده مدام تورنت ایران درونم ذات کنین قرار از افراسیاب سیاوش دسیسه بده کنین خو و زینین از بزیدو رستم خبر سود رستم به خونخواهی جد لشکر زیست خو افراسیاب ده تورن ده حمله کشت ایده شاهنامه دینم داستان خونخواهی سیاوش ایده رستم به خوب تربیت شد ایده یه رستم به شاگرد بود رستم وجد یادت ذات سودیدن دیو ذاتین درونه مثل غلا پالوانین ایده پیران دیویرون پالوانین توس گیو گودرز دادین غلا پالوانین دیو شکست دید یعنی ده که ذات تورانیون ده ذات یاسین ایرانی شکست خارین تا ایده چای یاد رستم یاد اتیدن دیگه ذات و ده تراز پلا گرد در ایرانی این طرف هدلف ده شاهنامه و دیگر که با من ببندی کمر بیایی بری شاه پیروزگر دیتا پیران رستم نوشت پیران وایاد و خواهش کشته ذات باس ذات مسعود اما رستم می پید برد نوشته ده یا تا مشقت ذات کنه یا نیده یادتا تو سمتر شاه خیز در شاه ایران خیز خب پیران مثل یه نامدار پهلوان خورد و تورانیون سر نامدار پهلوان و طرف اندر چتیونست دیجت واقع مثل ذات دوم ده کشت و رستم دی ورلوف ده وگرنه نمانم یکی مردکین وگرنه نمانم یکی مردکین نه شگنی نه سقلاب و خاقان چین یه دند اگه ایکی ده خونانند ایکی عظمتت ایکی قدرتت قوت دنسنه فضجت رستم نوم دنه انجیفت وگرنه نمانم یکی مردکین اگر یا ده پیران لفت یا ده شد ذات کنید ده استایی وستمند زندان لکم نشگنی نسقلاب و خاقان چین نه تا از خونانند ای واسمو زندارست نه تا از سقلابند نه از خاقان چین مس و تا مسو زندان لکم یکی از یدن معلوم سیده رستم جان پالوانند ده یو خوبت پیران ارتسلیف دیده اگه تمام موقت ذات سکنید استمانت نی خونان زندارست نی سقلابت نی چینه یکی از دنت خوبت کد ماشر دویست ده یه غلا بقوت دولت وودج پهلوانین دنویتس ده رستم ویفت اصاب کشت رستم از ویف ازار کشت رستم از ویف خوش درد ده رستم خوبت ویف نو من جیفت برارم از این رزم گاعت دمار سرارت بجایی گیا خواب بار خوید تعدید دی کشت از پیرانه ده یعنی ده است ایچ زندان علاکم ده تو زماده ده تو وطن ده ایدس کنو ده ایدند ووخ جای ده ست دون رست ده ست درونند ووخ مثل روی مادید خب ده چیزی ده شاهنامه ده زیادش چیزی شاهنامه فردوسه هر زم شده این ناسیونالیسته خاصیت قطعی و نوشت ده اگر هر چیز بشاندین ده دادی تورانن زویت دیوی کامی دی فوج ادلب دی ایرانیان تعریف شاهنامه خب وقتی ده فردوسه شاهنامه ده خونانند و عظمتت و قوت دون تعریف سکشت یعنی ده تمام باور کن ده است دیگه مثل لب دی فوج است مثل با قوت ده دولت فوج است مثل با قوت ده مردمینت پالوانین دنویتس
بعد شانومند است ده کاموس کشانی ای واس پهلوانین تمیرد بعد شانومند یست شمیران شگنی اما اید شمیران میر اد زباین اد گاب یفتچن اد شمیران و اکیدم مثل ده شان نوشتاوی نوردادج دی نوشت شمیران اگر نید پهلوان شمیران شگنی. خب یدند ده کاموس کشانه دادند از دیس قوم نام انجیفت ده دیس قوم این ده دادین پهلوانین دیوان ود خاقان چین با ماورا هنر پهلوان کاموس مرزبان کندر سقلاب پیروز کانی سکسار غرچه شنگل انده فرتوس گهار گهانی شمیران شگنی گردوی وحری دادین دیس قومند with these پهلوانین اده داد شانومندین است دیو نامن جوفچ اده شانومند دست گفتچن زسقلاب چون کندری شیر مرد چو پیروز کانی سپهری نبرد چو سکسار غرچه چو شنگل زهند اوا پر طرف شو زمین پر پرند چغانی چو فرتوس لشکر فروز گهاری گهانی گوی گرد سوز گو معنی گو ایدن گو نست گو ده معنی پهلوان شمیران شگنی و گردوی وحر شمیران لیم تمرد شهر جد شمیران دوج اگر نید شمیران شانی پراگنده بر نیزه و تیغ زهر تا اکنون سرفراز رامش پذیر کزیم مژده بر تا شود مرد پیر سپه دید چندان که دریای روم از ایشان نمودی چو یک ماه رموم کشانی و شگنی و وحری سپاه دیگر گونه جوشن دیگر گونه کلا ایدن تاقه یا روسیان گفته شبکه نست کلا ایدن تاج شایی و معنی ایدن دید ایدن شانومند ارجویند کلا زیادش وندو معنی شاه ایدن دشید شامیران شغنی ونوم یفتچن بعد به تعریف وین تام دیت سرانگیو بعد وین لفت دیگرگونه جوشن دیگرگونه کلا یعنی ده خوهنانند دیوان دیو سپاهند دیگران bayrak اسوغا bayrak دیوند اسوغا جوشن کل لباس ده ذات وقتی به پوشاک سپنزی یا ده دیوان دیگه دیو ذات پوشاک مسیگا دیوان دیو تاج مسیده ده کلا یگا یعنی ده خوهنانیین نه تر چینیین مانند نه تر کوشانیین داد مانند تر ایچهتین داد مانند نیست یعنی کس دیوینند خوبت مش فهمم وردیم لفده بده یه خلقین داد ویتس ده ایکیدن دین داد کس دیو دیگه خلقین امیشه فرق ویتس دیو پوشاک دیو تاج دیو زندگی دیو فقط هده ایک نورین جامش ایک دی مردم درونن دیو خو فرقیتین قطعه هده ایک دسگه ایک دیو قطعین فرق هم ست است دیگه مردمین پس ایداد ماشم دویسی نده ماشم قدیمه مردم ایدن استاد مهربانی شده شامیر غلط میسی است غلط گمیس ایده شامیر نوشین اما اید شامر یعنی ده یا قط نوشتین نستید ها قط نوشتین شامر اما ماشم اخمان سیده خو شامیر دلوفم
Shamira Mochmans man förstått in Shamir den nivischen så för mashart och شاید فورس زوی و خونان زوی قدیمه اوستایی چین اتا میر اد عربه دندش ترماشه چیز نیست اتیگن ماشن دات سید نه شامیر نه شامیر اد شامر بعد نور لبقا بینن ده وی معنیین بنسچی یمیتی باشان گافت فیسبوک ده باشاند det bashand det خب از فورسند مثل دی است اما دن دمانو نفهمینید باشان بشاوکات بلند یه باشان گاب فتق دلی باشان یعنی ده لب باشان گاب شاهونا گاب ده دین ده فقط داد کلمه یعنی ده دیوین وود نور تر فورسه خو دیوین دین دیو معنی بنست یکش باشان نوردیم فورسند لیو دوی چیز گفت لیو عالی ده از عربی هم وزوفش اما ماشی که ده باشان زلیوام یعنی باشان شان دی ماشته تونجا ده خو فرهنگیم بنشچ بعد یادیم خو دعوای دیکنی ده رو ماشم خونونه ماشم بدخشونه ماشم افغانی یا تاجیکستانی ماشم تاجیک خب یه از زمت ایده خونانی نند شامنامند سیاست شده یه تمام فکر کنید یه دست یوس ازار یافت چکیدند یوس ازار یه مثل اسعد لب نوچار فردوس سالش خو چورا گده نفودش دیوی ووش اگر نه شامنامند ناسیونالیست خاصیت قطع نوجين إيرانيين أميشاوي في تعريف جوج يكون جاين ديده يكون تعريف أرمستنا وجوي في تعريف مقابل تورانيون جوج تورانيون عند أرسن ديكوي بشان دين سفوج بيفي أميشا جندگين قطع بناسجة أما إلا جاين عند إلاج جوين نريد شورا جبر نريد ما جم دراسة اليوف ده دادي نقاد يوس أزور ده ماشديف أشونه ما ده سفريام بعد ایدم داستانی ده کاشانی یعنی کوشانه دوام شویم بده از ایشان نمودی چو یک ماه رموم سیاه دید چندان که دریای سپه دید چندان که دریای روم چغانی و رومی و وحری و سند کشانی و شگنی و سقلاب و اند دیگرگونه جوشن دیگرگونه کلا جهانی شده سرخ و زرد و سیاه det påsjåk det lyft det påsjåken elavand tär det läskarand elavand rusht elavand zird چیزی ده ماشند تاریخ یک بار طرز بود سگردم اکوی روز ده نو سکوین از یک بخور زادگاه اصلن دیده از دریای خزر پاله ریوچه 15,000 سال یا لبده یا کم ده تر پرو سایدین اروداج دیوان دین تو خاصیت این دیو وطنند اما دیون تا داد خوقت وارین دیوند اکوی دیو خواستگاه ده نو داد یمن سند زین دیوند دیو مردم ارای طبقه یا ارای کلاس از دنده شاه تا سپاه روحانیت یا دیندارین اتا ایدن کشاورزین اتا چوپانین دقانین ایدار چوپانین دقانین دیون دی پوشوک سافز فکتند چیزی تران خوشوی با معنی گاپیند سافز کشاورز دیون دی معنی پاس دادو دیو نیست دقان دیو تلیون دقان دی معنی پاس دادو اید وستا عربین وقتر دیت خب بعد دقان پاس داد اتا دقان ات سر بلند تعمر فود لب بلند فود فکت ارمت دیچود بعد ایداد کشاورزین سافز بنوی دقانین یا کشتت کور قد دیو کورس بود چوپان خود سافز فود دادین طبیعت سافز شد دنیا سافز دیو مدرس فود رشد پادشاه تا لشکرین رشد دنجت بنوی دیده لودین اگر ماش تر زید ساوام تا یه سرباز زخمی سود
و خون لاکی به پوشاکر و روش پوشاکر تیز دیده و دیگه سربازین و معاونین و شوج مادرین خو از دیدند مارتیتین. پادشاهمس روشت اقدجات بنوید و پادشاه دجات دیده دفامین دند صفه بود و صفه تیرتی روشت بنوید. و سافت شال پادشاند و ما کرد فد. هده پادشاهش چیزی دیده سافت دقت بود صفه دیده یا در روحانیت هم دینی کار کنی نه دی پوشاک بود پادشاند است یا ده آرمیا یا سپاه هنس ده علامت به قدی است وین به پوشاک از ارای علامت بود پادشاند روشت سفید سافت سافت شالوی ما کرد ود سفید کرتا دا تنبوم پتنا بودتا و تیرته دراز نورینج چپانجینو ردات لیوین روشت پنوید و کلامس یا ایکاوی تاج روشت ود بعد ایک از یدن سلیوید سرخ و زرد و سیاه دیگر گونه جوشن دیگر گونه کلا ایک در روشت ات خوب نونند زیرد چینیانند ترغل معلومه ده کوشانیان هم باید وید اده تاریخند بنام سیامز لیو کوشانی سیایی مسیحتش اده اگه روشت قل معلومه ده اد روشت خوونانیان دیو علامت ودش دیو پوشاک ودش دیو تاج ودش بعد از کاموس کوشانی زیدا و شان آمده دو من لیفده از آن پس خبر شد به خاقان چین که شد کشته کاموس بردشت کین کشانی و شگنی و گردان بلخ کشانی و شگنی و گردان بلخ ز کاموسشان تیره شد روز و تلخ یعنی حقیقت آدم چوست گویا زای رویده ایک از دنده تا خوگنونن دیگه دی شکست سرسود عموما سال 574 دم بوده ده ایک یفتالین حکومت دیو امپراتوره واسطه 567 هم بوده دیو حکومت واسطه جام دراوست سود زوف دراوست سود خو یک بورت ایک دسگه اید بیده ده شتس تیرت ده خیفک و زق و صداده خو یوتسا بیست یک بورت این داد از تاریخند از جغرافیان ده از زمادن دین داد نیست زد که دیو نیست تو ایک از ده 567 هم بوده ده خونیان هم ده تربختت ده 3 روزه سر سد واسطه دادین این ده دادین ایرانیان این در و غلبه چیده و دیو تسد واسطه این دیو زماد دیو سرزمینت دیو وطن در و انجیف دو سد خو دیو این ده فروز بود نور اک پده جویند ده معشم اکری خود صفامم خب بعد از دیو دوره ترکستان شرقیت بعد از ده قرختانیان دیوین دوران دیگه ده اسماش پر جوودت امیگ ماش یه فرش گیم سریدش بدیو کویینند توش چیز مس خو برکت قطع ماش گمس غلط اول ندادی نتا خویش کننده روی ماش گمس اکازیدند یا بیسم یا ده ماش فرهنگ بناسین ماش مدنیت ماش زفت ماش تاریخ گمس بناسین خو اصلا نفهم بدیو تا چیز رست نوزونم خب ده یه دوسکی که ده یی وس هزارند ماش تاریخ ماش خلق و عظمت و ده مستمرد هرز چود تما قدم ده باخ چود مخویش هستم ایده دیو سشنید دیگه این قدم است دیو باخ کنید شریک کنید دیو فایلین دادین یاست در فیسبوک هر یوتیوب پومیر 04 یا پومیر 04 ارمی مزدادی است دیون دیو مقصد ده لکت ماش خو تاریخ فهمم ماشم چایویتز از کادن دام یاتچ دروس تاریخ ماش تیتس دانو ریتز
دسگه نورینجا فکر دماکینه ده الاف سبک سلاین دسگه ماشنز در رو تاتن دی و حجت و شنوس نماتی نوش نفهمم چیزی من خلقیت نوش لب درو مدو دینک دسگه نوش تو مسکمتی است ایو تو بیسا و دود دی نفهمد با بیسا و دود مز دی نفهمد شونما یو نفهمد شونما چیز هر چیزی ورتسلی دیلو دی ما تبغی راس لوین اما نور ماشی که اصلا زندگی کنم اصلی میده باید خفهمم ماشم چای ماشند چقدر دشمنی نیست چقدر خویش نکنم میده منو منی کنم من ادماش خویش نیست ماش خویشی که دیده اول ماش دید ماش اگ میخو زفقت گاب دادم اگ میخو مدنیت قد در پروتیم اگ میخو فرهنگ در پرویوسم به ماش خلقیت من کور مابد به ماش ایگت من کور مابد اگ دیون اول ماش دادید دیگه ماشن هیچ خلقت منو منی نیست خب دوستین تمرد قلوغ سلامت ویت ده تایستید تمایده از خو وطن از خو نام از خو تاریخ امویت سکنید ادغلا کور ایده ماش دادت بابینده نوردو چیدو ماش باید دکنم ایده ایگا پخت بعد از ماش زیاد نفرین ماش ماگشت لعنت ماشر مالیف ده روادین ایدس اصلا زندگی چوده ده یمن ده انترنت ودت نفهم رو فوق چیز بیوند ودت آوادی ایچی رفت نچوش ماش اگه دوست مست سکنم ایده ده ایگا پخت بعد از ماش زیاد واد بیده دکنین ماش اگه بنوی ده تساموزام اگه مالایم چمیست اگه یکم جیر ماش لاکه میده تو ارتم بیاد ایویگا جیر بتیر تلاکش خو من آبود کنم خب قلوق تمرد دوستین دی هرچنش چگه سوال ویدت سپیختین آزرم ازدم سوالین جواب ده دوش سوال نبید فو تخیر مساو مرتم ترجو ووچ سمسا وقتا مولا ماش جان گشت Bachtovar vro to savolom zoft čizar mašan rušt pušok vodč mašan fokatan rušt pušok navod mašan rušt penuit khokhoshiyen dam rušt penuit شجعلت مثل روشت بنظام ماش سورند روشت دیگه چیزی دیگه مسلمانین ماش گرگوش هایی علامت صافت ماش خوشینن سفیده تا روشت بعد ماش روشت اتوقع مثل روسته ده جنگرا خلق ده کار خلق وتسين ماش بوبینین جنگرا بيت تامر جنگرای ده معنی تناود ده تو ذات جاربه تامر ده معنی تفوده ده تو باید ذات ده جات که ده اونر ذات تو فهم خزندری دو جات ایدو خزندری دو جات باید تو ذات که تامر دست که مدنیت نبوده ده لیدن رو تری حقوق بشری نوشته تر تو ذات سکنین رو تو ساوتر رو تری تر سازمان ملل تری ده تری دیگه تامر دست که نبود تامر تو باید با قوت و تو ذات سنه که تو قطعت ذات کنینه تو تسنزینه تو قطعت زین تو تزینینه دجات ماش مردم کس قدیم ماش لشکر روشت پنوش ماش پادشاهینند ارزم تمرچود پوشوک ارای رنگ بود ماش دقیقه نتا چوپونه دادین سافت پنوید بعد اکشش مستمچ سیت ده شونچه تو سفید بر پندین شال به ماکر روشت سلاین دویم ور ووسو بعدینیگا گل دود به روشت گل بکالن ده کلوی شونو ماندی تبو جایوی کا
تعمير سلا نفدت سلا نو عربيا قتيديات أتا ماشند كلو فد ده لاف جوينا غالي عيست ده كت معشرشون دغلت مثلا وافين وور قت لا بخشري وافين ده يا جام جوجن خو يدم موس باكول جنو يا دم موس باكول يتخبط نيت دم جنو بعد دم چیز کنین گلین دو تو کالن دیون جاتین لیفجده دیگر گونه جوشن دیگر گونه کلا بعد این ده فقط تاریخ هند مش تاریخ نقلینت گابین این ده قلوق تمام ساعت سلامت وید نفهمش که سوار تمام ودو نودده خب بعد دجات ده ماشند روشت ماش بنظامت ماش بوفوق روشتت چیزر ماش بوفوق ماش خلیفه نجسید فقطاً سفید گلیمی بتنا سفید سلاوی فترکال نسناید سید ماش علامت ماش نشونید علی شیء ترمز قلوق تن گفتد سیاست لبات قلوق ترد خب دوستین اگر ارچند و سوال وید اگر گاب دیدن دید سوال تنویشت تزوم تنوین شوم استما اوزر تلابم و یک برگه خو سوال بعد نویشید درباره توران مرد دویست افیر ویتات استاد بامیرزادن درباره توران خب بعد اگه جست کنم یک برگه و افیر درباره توران مسکنم افیر گاب نای توران دیگه افیر درباره توران کنم افراید شای تیرانداز دادین اساطیر افسانوی گپین مرد ویست شای تیرانداز از شانامند زوشچن بده یا کمانگیر بعد این دیوین ووجن دیو ارجان دیتین دادی است شش شهری نومس توس در ایران تو شهر توس در دوشنبه بعد این دادین دیوین ووجن دیویدیز گنیومین ارجایر داد شای تیرانداز فهم دی کونم متد ممکن زوجچن ود کسام آرش کمانگیرند ود آرش گوی از کوی دماونده و جا البرست سفینت تیر وید خو بعد ارجایت سکاوی تیر تفراب گویا ایران سرزمین و یا تیر تتوندی که تیا فرابد دادین فقط اساطیر گپین که شای تیرانداز مثل ممکنه ده ایدز گه فکر اینده خور چوش کم چیز جنوب اینده چوش آرش کمانگیر جنوب باوری این خواب خوردادش خون ده دادین لپ اساطیر گپین اینده دادین ده آریایی نند قوم آریایی قومی نم فقط این داد لب در یک دیگر مانند یکی قهرمان دوی ونسا یک قهرمان میوه میزد مثال شد خسروت شیرینت فرهاد دیو داستان در افغانستان بدخشان بهارک نم جای یمندی دشت
دشت فرهاد و منیم تشیم منیم دشت فراخ اتم منیم دشت فرهاد گویا ایده کد اودسا ایده کد خسرو تا شیرین تا فرهاد کوکن گویا کماند سوچ ایران لیون تر ایران سوچ ارمنیان صفت داو که نه تر ارمنستان دودش ازبکیان صفت داو که نه فرهاد ازبکی ودش هر ازبک قدرش سنته از 5 آدم ببینیم فرهاد دیارو که فرهاد کوکن گویا ازبک ودش و دادین اساطیری گاپین قدیما گاپین داد این دوستانی نزدیک دیگر این شد بعد یه نقلی این شد خو مثلا چه موی سفید ایده نقلی شد خو یه مردم جوانی نرد نقلی شد وین دی پیکس داروی که دشت فرهاد داد کادند جو شد تنیرون یه جور نوین چه نی خودش دویست و چای بر باوری کشت ل داروی یا دشت فرهاد و من شیوا بیرن درو اربورا کیات یا دشت فرهاد دادین فقط افسانه این اما هر چیزی که دوینده سند رید جنس وید یو نوشت جنس سولش یو وردید آدم دویده تاکیا کشت و دوسته که گه تعلیل کشت از یودت ازم که ترویشه کیرد خو و وردید اسم تاریخ کشت اما دست که قین آدم مرده دیو تشت یود خوی که گابت بالی بدرم اما من که تیرانداز دیو مرد فهمیدم باوری من ده زوجچن یا ده آرش کمونگیری نزدیت زوجچ دمیس ماش نوردیم لیف دو بده یکی شای تیرانداز راست بدت آرش این زوجچ از ده یا ده دین از آرش ده زوجچ قین اما ده تمام معنی ده کد ده یه پهلوان بودش شاه تیرانداز سفید جسوی کو تیر ده تیر ویدش یا تیر ترکاتیت ترکانه ده فقط دوستونی که ده یو بعد دیگه در بلانکوی ده توشیت ایچای قلب پدام نسفیدش بعد سلی ونده پدام رو نواردین سفیدو پدام دیونجات نواردین سفیدو و ده ای چیز ونست پدام آوکا میکشت پدام ایچای سفیدو نواردی یه ده دوستون دست که دوستونی اساطیری این دادین مش ادبی بودن لب مثال در ورویا در افغانستان طرفی کو زیرکو بنیم زیرکو یا ایدم شیوا قولندم کالته لب بلانکو گویا ایده که ماه منیر ایده بدر جمال و مسلوین که ماه منیر گویا ایده که اسکندر وقتاً سیود خو بعد ماه منیر یا روشنک ایده اسکندر وامت عاشق سیود خو بعد رو وام ایوی که زمان دیه دقیقون پوچ و من بام عاشق یا وی جیوش خو بعد دقیقون پوچن گویا یه دیو آشنا دن خو کتا تک دون ده اکی دیو آشنا دم روشنک یا ماه منیر یا عربیتی هم بدر جمال زچوش دم زیس خو دم گپنوز دم کشت خواب مصنوعی تلوین دم که گپنوز خودم یاستی پیو کوی ده اسکندر ده بیت طرف تا بعد دم از ایدان ده گپنوز هم ویرت خو ایکر ده خو آشنا خیزی که دیو ده که ده دقیقم پوت ده آشنا صفو و ویرت ده خیز خوی بعد رنوش چی و سرانگ سوچ ده مردم لیوین ده اسکندر نتویج ترو اسکندر چون سالگ مسری نوش یا دیو اسمم رنوش خو یا ایکو گپنوز قطعی یا خواب مصنوعی قطع رید جن شچی گونی گویا آگاسید سالند یک بارا مستن یک بار تک پیوی زیرکو و منین دیجاتر چای به زیرکو تصفین گویا یو زنده تا نرست ات به زیرکو دیون جاده یولا بلانکو پدم سفان آواتور کمی کشته دیون پدم چای سفیدون ورد ورو اوریوی انند فوکتند دی بیرق روشتت سافت سفید یه افغانستان اندون ده یه ترین و بین الوج یه تر وقت خوب ایران گوی فهمین اما یه تر یه مس از سربداران زوشچن یه دوره ده مقابل عربین این که از سربداران انصافت فقط این وقت خراسانه ود ایارین یا سربدارین و بیرق تر ود یا تر افغانستان بیرق مثل روشتت سافت اما ایکو تر و بینرزن یا ایکو علامت سربدارین علامت بعد که داد ارتم قومین داد فقط مثل
آریای خود سلیفین فقطاً دیوان دی بیرق ارای رنگاج اده روشت سافت سفید ایرانند پروژکستونند دادین دی بیرقین علامت درست کن خب کتاب داشت چوب ستو نوشته و اسمو چوب ستو و نفهمون چه وقت چوب شد از در وعده ده دور نوردیم اما یه چای ود از دوستین در کریله و هم گردیند لب باشن سود خب دوستین دوند من و دوندی تمام پیشست در هر چیزم خوفم چنم فهم تک دیگر قطعم باش شد وقم اسم خویش که دیف فایلین اده دادین سا دیف دیگه این قطعم اسم باش کنید اده لکه دوستین فقط خبر ساوین غافلت بی خبر مارسین علاوه ماش ورودار یخت زنین اده تر خپنسا بنسین طریقه جوین ساوین یا اده ماش مدنیت ماش فرهنگت ماش تاریخ نفهمین خب پاس دست دادین اده از نو فهم تو اده از نو بلده دقیقه دجات رو فقط قطعی دیو شریک کنید فقط فهمین باید دیو از دیو خبر وین بعد آدم نو فهمش ترست و فهمده دو لب آسون لب تیزت و فهمدین لیور تمن تاریخ نیست خیلی تمن الف بو نیست الف ب تمن نیست تمن نفیش تمن تاریخ نیست رو تمن خلق نیست اما آدم اگه تفهمد بعد دلیلی ویرد لیف نای ماشان الف ب مثل بود ماشان یه وقت ماش زف دولت زفت ایده پومیر زفین پر آدم مثل عرض دمر شده ده پومیر زفین فقط یه زف داد وقت به وقتن تورونه این دیو زف ایده پومیر زفین ده نورین باش داد سیز دادین تورونه زف الف بودی من بود باختر الف ب قطعین داد نوشت اما مثلا مثالشان جوام تاجیکستان اول بود سعوده بود خب بعد از سعوده یوسف عربی خو از عربیش ترکیلی است یعنی بیف خو الف بیانش نفهمین یا لب مردمین این ده افغانستان مس ده شمال افغانستان باختر بود خو تخارس و عربی سوت چش عربی نوشین لب مردمین این ده بیف الف بید بیف زف بید و ایده قینی هم تاریخ هم ماش تسوینج ایچ هر خلق قیدی تسوینج اشد نیست نوبود صد جد و زورد شجیف جد و زرقا شجیف جد خوی خوبت خوب نیست جد اما ماش خلق لب خش جون خلق ایده غلط هم مصریز غلط که مثل دیگر قطع نقلی که نامد خوزف هم سنرین وفج سرگندایی که آدم تاریخ نفهمد خود تاریخ نفهمد یعنی دمانی ده تاریخ و نیست مدنیت و نیست تاریخ دجات ماش نفهمم ده سوا مروام دروننده زندگی کنم هر چیز ماش نداره تاریخ دونجات فهمم ده خود تاریخ خود بیارینج شکستین خود پیروزین خود موفقیتین خود فقط فهمم دیو کنم یک جو خود بعد تر پرودم قد سوام فهمم ده چیز دادم پرو ماش زبایم تاریخند ماش نگجید جن چیز دادم ماش فلان جوین شکست خود چیز ماش الف ب بید چیز ماش زویگ دستگست دیوین سفهمم بعد دیو گاپین ده خطایم ویف چوجا سویفت اتیات کنم ترخو آین داره یوتا ماش دویست ده فقط ماش شکستت ماش بیچارگی از دیو ده ماشم یک دیگر قطع متحدم نواد یوتم نواد ادود بعد باید که از دن ماش باشند عبرت زیزم باشند درس دیزم میده ماشین زیاد یویم وستا ماش وروفت اما ماش یک دیگر قطع سویم یک دیگر قطع چست سویم یک دیگر قطع خش سویم اچایت ماش ورشتو نوردید چسید زور کت تران شپرزین
ذورك أول ببين داغز فريين أجد سنة في مسوي داغز برانين الداغز تغير كنين الداغز زين دذوت تتيجا ذور فين ذين تودرونا فنا خدا تدفنا تشوكين خو دتكنين طباش دتفرافين بس يستي مردمي مثل ماش بين داغز شكرين أجي كو داغز ماش بين سانست وتا خبث ماش بين ويذين والداغز خو دت ماش قتثت داذ ذورجن جسي ده فنا مساس وتا ذورجن فنا ماش تمز داغز زين دويت خو دت يفنا غزين خو دت ذينك داغز درونا خو ماش تكنين يباش مزني دوباش مزني تسم باش خو بات وستا ماش درو فريشسين أمو أجماش إجازة سنة ذا مدي ماش بين الداغز بيدين ماش شبراز دوتي جايت نفردي ماش بريش دوتي جايت نفردي قل له تمرت تمام فوق وقت سلامت فيت وزم خوش ديت سيستام يك ديگر قتم مولو تمام فوق تمني كابم